نخوانده، هیچ چیزم نخوانده. تو که آمدی؟ سعی کنید صاحب ما امی جواب فرمولا دا فرمولا سعی کنم کانکوتینیت خو ما شما خواندیم، اگزیکت دلار هم خواندیم، اگزیکت هم خواندیم، فایند هم خواندیم، فیکس هم خواندیم. فیکس لفت لن اور مقدار ایرا خواندیم نه؟ خواندیم. خب سعی کن خو الان ما ایرا شد اند صحیح است آر نات سعی کن اینجا نماش تا اف استفاده میشه. ایسا جدا جدا حالی دیگر رقم کار میکنم. سعی کن ما همین جمع صحیح است این جمع اند صحیح است 2 جمع 2 مساوی 4 میشه سم 2 جمع 2 مساوی 4 میشه true صحیح عادت است صحیح کرد. اگر ما بیم پس همین جمع اند 2 جمع 2 مساوی 4 میشه مساوی 5 میشه فالس غلط است نه 2 جمع 2 مساوی 5 نمیشه. باز همین جمع لاجیکال اند 2 جمع 2 مساوی 4 میشه و 3 جمع 3 مساوی 6 میشه. صحیح است صحیح نیست صحیح 6 میشه نه. اگر ما بیم پس هم اینجا ما صحیح است اینجا نمشته میکنم 2 جمع 2 مساوی 2 جمع 2 مساوی 4 میشه مساوی 4 میشه صحیح است و 3 جمع 3 مساوی 4 میشه مساوی 8 میشه مساوی 8 میشه. 2 جمع 2 مساوی 4 میشه 4 میشه. 3 جمع 3 مساوی 6 میشه. ما چی نمشته کردم 9 نمشته کردم چی کشید فالس. یک طرف سوال چی است صحیح است دیگر طرف چی است اگر هر دویش غلط باشه همین جمع اند صحیح است 2 جمع 2 مساوی 4 میشه 2 جمع 2 مساوی 9 میشه او 3 جمع 3 مساوی 4 میشه مساوی باز این خو بیخی غلط است نه صحیح است. باز همین جمع اینجا نمشته او آر نمشته میکنم او آر نمشته کو او آر او آر او آر صحیح است. باز همین جمع صحیح است لاجیکال او آر صحیح است 2 جمع 2 مساوی 4 میشه مساوی 4 میشه true صحیح است. باز همین جمع 2 جمع 2 مساوی 4 میشه مساوی 5 میشه صحیح است فالس صحیح است. اگر دو شرط باشه چند شرط باشه سم 2 شرط باشه 2 جمع 2 مساوی 4 میشه مساوی مطلب 4 میشه صحیح است. 3 جمع 3 مساوی 4 میشه 8 میشه نه نه 6 میشه. دو شرط چی است صحیح است صحیح کشید یا نکشید. اگر ما پس هم اینجا بمیم صحیح است اینجا ما لاجیکال او آر 2 جمع 2 مساوی 4 میشه مساوی 4 میشه صحیح است. و 3 جمع 3 مساوی 4 میشه مساوی اینجا نمشته میکنم 3 جمع 3 مساوی 4 میشه 6 میشه صحیح است. ما میگم چند میشه 9 میشه خود 9 خود نمیشه نه صحیح که دی اگر یک طرف غلط باشه یک طرف صحیح باشه بازم چی میکشه آفرین صحیح میکشه. بازم اینجا ما صحیح است 3 جمع 3 مساوی 4 میشه مساوی 9 میشه. این خو غلط اگر در دو شرط غلط باشه باز غلط میکنه صحیح است. مثلا همینجا 10 میشه چی کشید فالس کشید صحیح است. دیگه همینجا ما صحیح است این اوتی نات دیگه فرق نیست صحیح. اینجا نمشته کردم نات نمشته کردم صحیح است. اینجا ما لاجیکال لاجیکال کلیک کو همینجا بیا لاجیکال صحیح است نات 2 جمع 2 مساوی 4 میشه سم 4 میشه. دی صحیح چیز چی میکنه آفرین فالس میکنه غلط میکنه. باز هم اینجا آفرین غلطه باز چی میکنه صحیح میکنه
برعکس خودش نات است دیگه. نات است نه. همینجا بیا 2 جمع 2 مساوی چند میشه؟ 5. این رو صحیح دیگر کشید. صحیح کشید. مشکل علی سه خو علی از این استعمال سه خورد مثال میتم صحیح است. من اینجا نمشته کردم آیدی نمشته میکنم آیدی نیم نمشته کنم پروگرام نمشته کنم صحیح پروگرام و چی نمشته میکنم پوزیشن نمشته میکنم چی پوزیشن و فیس نمشته کنم فیس و دیسکاونت چی را میگه تخفیف و توتال آف چی نمشته کنم توتال آف نت چی نمشته میکنم فیس نمشته میکنم سعی کنم جا مساوی آی اف کا شروع صحیح است. اینجا نمشته کردم این نمشته کردم کا شروع. اگر یک نفر دا مثلا دا اکسل چی شد صحیح است چی شد اول نمره شده اینجا نمشته میکنم اول نمره شد کاوز بسته بعد اینجا بیا فیس منفی فیس ضرب دیسکاونت تقسیم 100 کاما 0 کاوز بسته سعی کن. اگر یک نفر چی شد آی اف کا شروع سعی کن یهی تو مثلا همین جمع مساوی آی اف کا شروع اگر صحیح است اگر یک نفر در کدام پروگرام ثبت نام کرد در اکسل صحیح است در اکسل ثبت نام کرد باز همین جا فیس منفی فیس ضرب 10% تقسیم 100 کاما باز آی اف کا شروع صحیح است. اگر یک نفر در ویندوز ثبت نام کرد ویندوز کوتیشن فیس منفی فیس منفی کجاست منفی فیس ضرب چند ضرب دیسکاونت تقسیم 100 کاما 0 چند 2 شرط 0 و 2 شرط صحیح سنتر کو تو دیگهش باز خودم مسکن ذکر کردیم 10% دیگهش نکردیم کجاست 10%؟ در اول درس کردیم نه غلط است نه مساوی آی اف کا شروع اگر این مساوی چی بود مساوی اکسل بود صحیح اکسل ای ایکس سی ای ال کوتیشن فیس منفی فیس ضرب 10% نه ضرب دیسکاونت شاباس ضرب دیسکاونت صحیح است تقسیم 100 کاما باز آی اف کا شروع اگر این مساوی چی بود ویندوز بود کوتیشن فیس منفی فیس ضرب چند فیصد ضرب ای دیسکاونت و تقسیم چند تقسیم 100 کاما 0 دو کاوز بسته چند کاوز دو کاوز بسته این را انتر کن باز همین جمعه ای را کش که آلی نمشته میکنم آیدی 1 نمشته کن اسد دیل میخانه صحیح است اول پوزیشن نسه اینجا نمشته کردم چی نمشته میکنم فرست پوزیشن فرست پوزیشن فیس ایک صحیح است اینجا ما اکسل بود نه آلی ده اکسل این نفر اکسل ثبت نام کرد و اول امراس اینجا نمشته کردم فرست پوزیشن صحیح و چند فیصد دیسکاونت کاتش میگیره 5%. خوب بشر چی باشه؟ اکسل باشه. آفر اکسل باشه. مثلا دوم اینجا نمشته کردم خان نمشته کردم چی میخوانم؟ ورد پروگرام این اول نمره شده در ورد صحیح فرست پوزیشن گرفته اول نمره صحیح و 1000 فیصد و این است 2%. چرا؟ اگر دو نمشته بکنی اونجا چی میکشه؟
نمیدونم چرا؟ نبود اگر من بیایم این ویندوز کنم مثلا ویندوز ایره میشناسم دوم شوم چرا کم بازم نمیکشه صحیح باز خب میکشه دوم اختر بستان ما فرش سر ذکر نکرده بودیم از همون خاطر باید بکشن نه فرض فهمون تو یک چیز من میتونم خدا کنه که هر اول نمره باشه دوم علی جور میکنم پروگرامش مهمه پروگرامش مهمه صحیح است علی جور میکنم صحیح است من میگم اگر کسی اکسل بخونه و دست اول نمره شواسه ایره با شما جور کنه با او چی کو 10% دیسکانت کو اگر نه نکو صحیح است کوئی نشوی آقا خب دیگه سیمپل هم میشه اینجا نمشته کنم آیدی نیم پروگرام نمشته کنم و پوزیشن نمشته میکنم پوزیشن صحیح و چی نمشته میکنم فیس نمشته کنم و دیسکاونت صحیح و توتال آف نت چی نمشته کنم نت فیس نمشته کنم صحیح آیدی 1 اسد دیل اول امراس صحیح 1000% 10% دیسکاونت میکنه سیمپل فرمول مساوی فیس صحیح است منفی فیس ضرب ای تقسیم 100 تقسیم چند سم تقسیم 100 ایره انتر صحیح است اگر ما فیس ضرب ده کنیم تقسیم 100 نمیشه چرا که مثلا ایره ضرب ده تقسیم 100 این خب فقط یک دیسکاونت شد من میگم توتال اف نت فیس نه باز فیس دیگه دانش کنیم میده منفی توتال خود تو میشه تو میشه صحیح است این تو میشه همینجا بیا فیس منفی فیس ضرب 10% تقسیم 100 این تو میشه مکمل از این 900 بگی صحیح است حالا نمشته میکنم آیدی 2 صحیح است چی میخوانه سیل میخوانه مثلا فیس ایکا 10% صحیح است مشکل ایتم جور میشه مثلا ایتم کار میتونی صحیح است از پرسان کو مشکل داره بخی کتش یک چند کبیش پوزیشن صحیح و فیس و دیسکاونت و توتال آف نت فیس صحیح صحیح ما اینجا استاد میشه مساوی اف کو شروع اگر یک نفر اول نمره شد فرست پوزیشن شد باز امی فیس منفی فیس ضرب 10% تقسیم 100 باز اف کو شروع مریم دا کجاست که نیست نه ذکر نکنیم ذکر علی که ذکر هم نمیکنیم با جدا فانکشن میشه علی برای جور میکنم این مساوی چی باشه خب این دوم نمره باشه سکند باشه کوتیشن صحیح فیس منفی فیس ضرب چند فیصد ضرب دیسکاونت و تقسیم 100 تقسیم 100 کاما 0 کاوز بسته انتر چند باز پروگرامش مهم نیست آفرین صحیح است اگر باز نشه کنیم که آیف باز قاوز باز کنیم یک فرمول کام شد 3 تا شد دیم همینجا 3 تا شد دمیجا مثلا با چی؟ ای تو میشه ایسا که خب مساوی آی اف کو صبره مساوی آی اف کو شد اگر یک نفر آمد که ما چی میخوانم اکسل پروگرام میخوانم اکسل دا فیس استاد شد صحیح باز او را که تو میکنی باز اند استفاده باز همینجا بیا از اکسل فیس چند بگی 1000 بگی باز آی اف کو شد اگر یک نفر با ورد آمد صحیح ورد پروگرام مثال از ورد 800 فیس کاما 0 دو کاوسی کو بسته وقت کاوسا بسته کن ایره انتر کو تک آلی بی بی صحیح مثلا اسد چی میخوانه اکسل میخوانه دا فیس اول امراس نه میگه اکسل میخوانه صحیح اول امراس شده چند فیصد دیسکاونت میکنی 5% صحیح دیگه کدام پروگرام داده بودیم
سه ورد اینجا آیدی 2 علی ورد پروگرام میخوانم چندم نمره است اینجا سه کسی که ورد میخوانه فقط ورد فیس کشید نه سه مثلا او چندم نمره است سکند است سکند او 3% डिस्काउंट सही मुश्किल हाँ खो हमारे हमसे कुछ चितौर सवाल का मामी जमा सके आईडी न मुश्तकरम आईडी नेम मुश्तकरम प्रोग्राम मुश्तकरम फिश मुश्तकरम टोटल ऑफ नेट چی نمشته میکنم نت فیس نمشته کنم صحیح डबल क्लिक مساوی آی اف کو شروع اگر کسی که با دیل آمد فیس ضرب 3% تقسیم 100 با دیل چه که تخفیف کو 3% itu ko فیس منفی فیس ضرب 3% تقسیم 100 صحیح باز آی اف کو شو خب ما خواهیم مساوی آی اف کو شروع آی اف کو مساوی آی اف کو شروع اگر این مساوی چی بود مساوی سیل بوده فیس منفی فیس ضرب 5% تقسیم 100 کاما 0 تو کو چیکو ها بسته گیر انتر باز اینجا بیا آیدی نمشته کردم اسد دیل میخوانه کدام فیس بود دیل دیل فیس ایکا کد دیل تخفیف کرد یا نکرد اگر نفر سیل میخوانه سیل 2000 فیس کد سیل هم کرد دیگر نفر مثلا چی میخوانه اکسل میخوانه کد اکسل تخفیف نمیکنه چرا؟ بس است